سلام به تو که اومدی صدای آسمون رو بشنوی. در این چند دقیقه قراره با هم بریم به دل انرژی های مرداد ماه، جایی که ستاره ها و سیاره ها حرف هایی برای گفتن دارن و شاید خیلی چیزا از دلشون روشن بشه. اگه احساس کردی این روزها یه چیزی توی هوا هست، یه حس عجیب، یه فکر قدیمی که برگشته و یا صدایی که انگار از درونت صدا میزنه، پس بدون تو تنها کسی نیستی که داره اینطور حس میکنه و وقتی که آسمون عقب گرد میکنه یعنی چیزی از گذشته هنوز ناتمامه. درست از اواخر تیر، عطارد سیاره فکر و حرف و تصمیم شروع کرد به عقب گرد و تا حدود 20 مرداد همچنان داره برمیگرده به عقب. یعنی ذهنمون داره دوباره مرور میکنه حرفهایی که باید گفته میشدن ولی نشدن، تصمیمهایی که نیمه کاره موندن، قراردادهایی که یه چیزیش گیر کرده، ارتباطهایی که شاید خراب شده بودن یا هنوز یه چیزی مونده بود تو دلشون. در این فاز اشتباههای گذشته رو بیشتر میبینیم. ممکنه حس کنیم هیچ چیزی درست پیش نمیره، ولی این حس اشتباه نیست، فقط یه علامته که کائنات داره میگه صبر کن، دوباره نگاه کن، از اول بچین. عطارد در برج اسد، یعنی برگشتش هم پر از احساس و هم ممکنه ذهنمون درگیر حرفای دلمون باشه. ممکنه بخوایم چیزی رو بگیم ولی ندونیم چطور بگیم و توی این حالت نه فقط گفتگو با دیگران سخت میشه، بلکه گفتگو با خودمون هم مبهم میشه. اما این یه فرصت هم هست، یه جور مکث، یه ایست موقتی تا بتونیم چیزی رو که از درون شکسته ترمیم کنیم. حالا بریم سراغ روزهای اول مرداد، ماه نو در اسد. اگه بخوام خیلی ساده بگم، هفته اول مرداد شبیه یه دالانه، یه راه باریک بین گذشته و آینده. نه هنوز همه چی شروع شده، نه هنوز تموم شده. یه جور حالت نیمه معلق که خیلیامون ممکنه توش احساس سردرگمی یا حتی دلتنگی کنیم. در این هفته ماه داشت کم کم کوچیک می شد. انگار نورش رو جمع می کرد. خودش رو می کشید به درون، درست مثل ما. خیلی ها در این چند روز ممکنه احساس تنهایی یا خستگی روحی کرده باشن. شاید یه چیزی تو دلت سنگین بود، شاید حتی بی دلیل اشکت می ریخت. این فقط نتیجه یه انرژی ساده نبود. ماه داشت آماده می شد برای یک اتفاق بزرگ. و اما رسیدیم به یک نقطه طلایی. درست حوالی بامداد 4 مرداد، ماه و خورشید توی یک خط قرار گرفتن، توی یه برج اسد. ماه نو همیشه شروع تازه است. انگار کائنات یه برگه سفید میذاره جلوی رومون و میگه نیت کن، دوباره شروع کن، اما این بار با دلت. و حالا که این ماه نو توی اسده، اونم با عطارد عقب گرد، یعنی وقتشه توی نیتات به خودت وفادارتر باشی. نقش هایی که فقط برای خوشایند بقیه بازی میکردی رو بریز دور، خودت باش، همونطور که هستی. این ماه نو از ما میخواد اون چیزی رو که مدتها توی دلمون نگه داشتیم بالاخره بهش اجازه بدیم زنده بشه، حتی فقط با یک جمله: من حق دارم بدرخشم، من حق دارم انتخاب کنم. این ماه نو مثل یک جرقه است، یه نور ریز توی تاریکی و قرار نیست همه چیز همون لحظه عوض بشه، ولی اون لحظه انگار یه چیزی روشن شده.
توی این شبا اگه حس کردی باید بنویسی، حرف بزنی یا فقط با خودت خلوت کنی، کاملا در مسیر درست انرژی قرار گرفتی. این روزا برای نیت گذاری، مراقبه و حتی بخشیدن خودت فوق‌العاده‌اند. و حالا میریم سراغ نشانه های 10 روز اول مرداد. ما در 10 روز اول مرداد شاهد کندی ها هستیم، شاهد نشانه ها و آرامش پنهان. خب حالا ماه نو اتفاق افتاده، اما شاید فکر کنی چرا هنوز هیچ چیزی شروع نشده؟ چرا همچنان همه چیز انگار کند پیش میره؟ دلیلش واضحه. عطارد هنوز عقب گرده. درسته که ماه نوی جرقه زده، ولی ذهن ما هنوز داره عقب فکر میکنه. هنوز توی مرور، توی بررسی و توی مکسه. از حدود 5 تا 10 مرداد فضای جورایی حالت نیمه روشن داره. نه اون تاریکی قبل از ماه نو، نه اون وضوحی که بعدش میخوای. مثل وقتیه که چراغ اتاق روشن میکنی ولی چشمهات هنوز به تاریکی عادت دارن. اگه تو این روزا حس کردی یه چیزی توی وجودت در حال آماده شدنه ولی هنوز فرصت بروز نداره، بدون که دقیقاً داری با انرژی های کیهانی هماهنگ پیش میری. در این 10 روز ممکنه اتفاقاتی بیفتن که ازشون خوشحال نشی. مثلا یه مکالمه به هم بخوره، یه قراری کنسل شه یا برنامه‌هات به هم بریزن. اما بدون هر جا انرژی گیر میکنه یعنی یه چیزی باید پاک شه. کائنات جلوی حرکتتو نمیگیره برای آزار دادنت. فقط میخواد مطمئن شی داری تو مسیر درست حرکت میکنی و اون راهی که بارها رفتی و شکست خوردی رو دوباره نری. اون رابطه‌ای که فقط عادت شده ولی دیگه رشد نمیده رو نگه نداری. حتی شاید آدم‌هایی از گذشته دوباره پیداشون بشه و این بار فرقش اینه که تو دیگه اون آدم سابق نیستی. و حالا انرژی آروم آروم میاد بالا. از بعد از ماه نو نور ما هر روز بیشتر میشه. این یعنی انرژی هم رفته رفته رو به بالا میره. ولی صبور باش. این رشد آهسته است ولی عمیقه. تا حدود 12 یا 13 مرداد حس میکنی انگیزه هات داره بر میگرده. شاید بخوای یه کار جدید شروع کنی یا یه ایده رو مطرح کنی یا حتی یه تصمیم بگیری. ولی یادت باشه الان زمان کاشت و مراقبته، نه درو کردن. پس اگر خواستی کاری رو شروع کنی آروم شروعش کن، با اطمینان ولی بدون شتاب. تو هنوز وسط جاده‌ای هستی که دو سرش به هم نرسیدن، اما داری پیش میری و این مهمترین چیزه. حالا میریم سراغ هفته 2 مرداد ماه، یعنی از 9 تا 15 مرداد. الان دیگه داریم وارد هفته‌ای میشیم که توش همه چی داره کم کم به اوج میرسه و ما هم از اون فاز درونی و درنگ آمیز داریم نزدیک میشیم به یک مرحله از اقدام و وضوح. همونطور که ماه بالا میاد خیلی چیزها در دل ما هم داره بالا میاد. یه سری خواسته هایی که دیگه نمیخوایم نگهشون داریم، یه سری جواب هایی که بالاخره میخوایم بدونیم و یه سری درهایی که باید یا باز بشن یا برای همیشه بسته بشن. و جمع‌بندی نهایی در 2 جمله. مرداد 1404 ماه مکس، بازنگری و تولدی دوباره و صدایی از درونه. اگر گوش کنی، اگر آروم شی و اگر به نشونه ها توجه کنی میبینی که هیچ چیز سر راهت نیست جز اون چیزی که باید ازش رد شی تا خودت رو از نو بسازی.